سلام دوستان، خیلی خوش برگشتید به کانال ما. اینجا آکادمی زبان تیباه و ما هر روز سعی میکنیم یک قدم شما رو نزدیکتر بکنیم به اون هدفی که دارید از آموزش زبان. لطفا اگه کانال ما رو سابسکرایب ندارید سابسکرایب کنید، ما رو همراهی کنید، نظری، کامنتی یا حالا انتقاد و پیشنهادی هست حتما ما رو در جریان بذارید که ما بتونیم هرچه بیشتر توی بهبود ویدیوهای خودمون در واقع تلاش بکنیم. توی این درس قراره با هم در واقع کتاب Speak English Like American رو شروع بکنیم و سعی میکنیم طی ویدیوهایی که داریم درس به درس جلو بریم. هدف از این کار چی هست؟ کتاب Speak English Like an American پر از اصطلاحات، ایدیومز ها و یا در واقع کلماتی هست که در مکالمات روزمره میتونید ازش استفاده بکنید. حالت استریت تاک داره و خیلی راحت در واقع میتونید اونها رو توی مکالمات روزمره‌تون استفاده کنید و در واقع مثل یک نیتیو اسپیکر به نظر بیایید. توی هر درسی که حالا توی این کتاب هست یک سری دیالوگ دارین، یک سری در واقع مکالمات رو خواهید داشت و توی این مکالمات اصطلاحاتی که افراد استفاده میکنن رو میشنوید و قرار اونها رو با هم کار بکنیم. بریم سراغ درس امروزمون. اول از همه در واقع فایل صوتی اون درس رو خواهید شنید و بعد با هم تک به تک راجع به اصطلاحاتی که توی این درس هست صحبت میکنیم. Speak English like an American. Copyright 2003. All rights reserved. Lesson 1. Bob's Day at Work. Bob works as a manager in a furniture store. Peter, his boss, is not happy about sales. Bob's new advertising campaign hasn't helped. Peter decides to fire him. Bob, I hate to break the news, but our sales were down again last month. Down again, Peter? Yeah, these days everybody's shopping at our competition, Honest Dave's furniture store. But everything in there costs an arm and a leg. That's true. They do charge top dollar. And their salespeople are very strange. They really give me the creeps. Well, they must be doing something right over there. Meanwhile, we're about to go belly up. I'm sorry to hear that. I thought my new advertising campaign would save the day. Let's face it, your advertising campaign was a real flop. Well, then I'll go back to the drawing board. It's too late for that. You're fired. What? You're giving me the axe? Yes, I've already found a new manager. She's as sharp as a tack. Can't we even talk this over? After all, I've been working here for 10 years. There's no point in arguing, Bob. I've already made up my mind. Oh well, at least I won't have to put up with your nonsense anymore. Goodbye to you and goodbye to this dead-end job. Please leave before I lose my temper. خب درس رو با هم شنیدیم. بریم سراغ در واقع کلمات، اصطلاحاتی که داره، تک به تک اونها رو با هم بررسی کنیم و بعد برمیگردیم و در واقع توی خود درس رو هم بررسی میکنیم. خب فایل صوتی درس رو با هم شنیدیم. حالا بریم سراغ تک تک اصطلاحات و کلماتی که توی این درس داشتید و بعد برمیگردیم مکالمه رو از نو با هم بررسی میکنیم. خب اولین اصطلاحی که توی مکالمه شنیدید about to. About to یعنی چی؟ میگه ready to یا on the verge of. وقتی میخواید بگید یه چیزی نزدیک بود این اتفاق بیفته، میتونید از این اصطلاح استفاده کنید. مثالش رو نگاه کنید. میگه it's a good thing Bob left the furniture store when he did. Peter was so angry he was about to throw. یعنی نزدیک بود throw a dining room chair at him. یعنی نزدیک بود که یک صندلی مثلا میز ناهارخوری رو به سمتش پرت کنه. پس خیلی خوب شد که رفت، چون اونقدر عصبی بود که میتونست این کار رو انجام بده. یا مثال دومی که توی اینجا دارین در واقع میگه I'm glad you're finally home. I was about to have dinner without to. یعنی نزدیک بود در واقع ناهار رو بدون تو داشته باشم. پس وقتی بخوام بگم در واقع یه چیزی نزدیک بود اتفاق بیفته، میتونم از اصطلاح about to استفاده کنم. اصطلاح بعدی after all خیلی پرکاربرده و خیلی هم اصطلاح قشنگی هست. معنیش رو نگاه بکنید. زده despite everything when everything has been considered یا the fact is. یعنی چی؟ یعنی با این وجود
یعنی بعد از همه این حرفا، یا اصلا خیلی قشنگتر هرچی نباشه مثلا، یا هرچی باشه این اتفاق مثلا اینجوریه. مثالش رو نگاه بکنید. You'd better invite Ed to your party. بهتر بود که در واقع اد رو دعوت کنیم. After all, he's a good friend. هرچی نباشه اون دوست خیلی خوبیه. پس after all. یا it doesn't matter what your boss thinks of you. میگه که مهم نیست در واقع رئیس تو راجع به تو چه فکر میکنه. After all, you're going to quit your job anyway. هرچی نباشه یا بعد از همه این حرفا تو بالاخره میخوای از اون شغل استعفا بدی، پس چیز مهمی نیست، برو و راحت هرچی میخوای رو در واقع بهش بگو. یا اصطلاح بعدی ما at least هست. at least یعنی دست کم، یا مثلا شما میگید لااقل، یا به هر حال، یا مثلا هیچی نباشه. همه اینا رو میتونید در واقع استفاده کنید. خودش داره میگه چی؟ anyway، یا the good thing is that، یعنی نکته مثبتش اینه. مثالهاش رو نگاه بکنید. میگه we've run out of a coffee but at least we still have tea. میگه که خب ما در واقع قهوه‌مون داره تموم میشه ولی حداقلش هنوز مثلا چای داریم. یا میگه Tracy can't afford to buy a car but at least she has a good bicycle. میگه که خب نمیتونه، یعنی توانایی خرید یک ماشین رو نداره. can't afford یعنی زمانی که شما توانایی خرید چیزی رو ندارید، از عهده هزینه هاش یا در واقع اون مثلا مخارجش بر نمیاین، میتونید از can't afford استفاده کنید. و میگه که but at least، ولی حداقلش اینه که در واقع یک دوچرخه خوبی داره. خب اینجا یه نوتی هست. میگه the second definition of this phrase is no less than there were at least 300 people waiting in line to buy concert tickets. یعنی چی؟ یعنی میخواید بگید، میگه no less than یعنی نه کمتر از این. یعنی چی؟ یعنی حداقل اینقدر آدم اونجا بودن، یعنی دست کم، منظورش این هستش، دست کم اینقدر آدم اونجا وایساده بودن. یه حالتی که شما بخواید مثلا راجع به یک میزان چیزی اعدادی یا یک اماونتی صحبت بکنید و یک میزان تقریبی رو بخواید بهش بدید. اصطلاح بعدی که اینجا داریم break the news. معنیش رو زده to make something known. یعنی چی؟ یعنی من میخوام در واقع یک خبر مهمی رو بدم، میخوام یه چیزی رو فاش بکنم. مثلا مثالاش چه میگه؟ Samantha and Michael are getting married but they haven't yet broken the news to their parents. یعنی اینو دارن ازدواج میکنن ولی هنوز این خبر رو به خانوادهشون ندادن، این خبر مهم رو ندادن، این خبر رو فاش نکردن. یا مثال دوم میگه که you'd better break the news to your father carefully. یعنی اینکه بهتره، در واقع داره ادوایس میده. you'd better، you had better، بهتره که در واقع این خبری که میخوای به پدرت بدی رو خیلی در واقع یواش یواش بگی، مراقب باش که میخوای این خبر رو بدی. After all, you don't want him to have a heart attack. هرچی نباشه تو نمیخوای در واقع اون سکته قلبی بکنه، پس یعنی مراقب باش وقتی میخوای این خبر رو بهش بگی. دوباره after all رو میبینید که همونجوری که گفتم اصطلاح خیلی خوشگلیه و خیلی هم پرکاربرده، میتونید در واقع توی مکالماتتون ازش استفاده کنید. پس اگر نگاه بکنید خود break the news یک فعل هست، شما در هر ساختاری میتونید ازش استفاده کنید. اصطلاح بعدی ما cost an arm and a leg. cost an arm and a leg یعنی چی؟ وقتی یه چیز خیلی گرونه، یه چیز خیلی مثلا به نظر در واقع مثلا میگن قیمت جون آدمی زاده انقدر گرونه، میگه cost an arm and a leg یعنی قیمتش به اندازه دست و پای. منظورش از یک حالتی این که انقدر این هزینهش بالاست. خودش هم براتون زده to be very expensive. میگه a college education in America cost an arm and a leg یعنی تحصیلات توی آمریکا خیلی گرونه، به قیمت جون آدمی زاده. یا all of the furniture and honest abyss cost an arm and a leg یعنی همه اون وسایل یا اسباب حالا مبل و تخت اونایی که توی اون مغازه هست خیلی گرون قیمت هستش. کلمه بعدی که شاید خیلی باز پرکاربرد باشه حداقل برای خیلی از افراد، کلمه dead end جابه. ببینید dead end کلا معنی بنبست میده، به صورت تکی استفادهش کنید. dead end به معنی بنبست.
ولی حالا در کنار جاب قرار میگیره. دارند جاب، مثل کالوکیشن میشه دیگه. مثال رو برای شما یا در واقع definition یا تعریفی که براتون گذاشته چیه؟ میگه a job that won't lead to anything else. یعنی یک کار به درد نخوره، یک کاری که هیچ پیشرفت یا چشمانداز خوبی توی آینده نداره، کاری که قرار نیست برای شما هیچ پیشرفت یا مثلا فایده ای داشته باشه. پس در یک کار بی ثمره یا در اصطلاح عامیانه کار به درد نخور بدون چشمانداز آینده است. مثالاش چی میگه؟ Diane realized that working as a cashier was a dead-end job. یعنی این دایان متوجه شد که کار کردن به عنوان کشیر یعنی صندوقدار یک شغل به درد نخوره، هیچ آینده‌ای توش نیست، شغلی که آینده‌ای نداره. یا Jim worked many dead-end jobs before finally deciding to start his own business. یعنی قبل از اینکه بیزنس خودش رو راه بندازه توی خیلی از این شغل‌های به درد نخور کار کرده. یعنی خیلی از این شغل‌هایی رو داشته که هیچ آینده‌ای نداشتن. پس در واقع به عنوان چیزی هست که هیچ پیشرفتی برای شما نخواهد داشت. کلمه یا بهتر بگیم اصطلاح بعدی face it یا حتی میتونید با let's استفاده کنید. Let's face it یعنی چی؟ یعنی بیا قبولش کن، بیا باش روبرو شو، یعنی دیل کن. میگه accept a difficult reality. این حقیقت تلخ رو قبول کن، این حقیقت سخت رو قبول کن. میگه let's face it، بیا قبولش کن. If Ted spent more time studying, he wouldn't be failing so many of his classes. اگر تد بیشتر درس بخونه خیلی از امتحاناش و این چیزهایی رو که داره رو نمیفته. یک در واقع second conditional هست، یک شرطی نوع دومه. پس میگه که اگه بیشتر درس بخونه spent more time if plus simple past he wouldn't be failing همون would هست که در حالت continuous قرار گرفته و تاکیدش روی استمرار کاری هست. پس یعنی اگه این کار رو انجام بدین اتفاق نمیفته، ولی second conditional استفاده میکنه برای اینکه نشون بده این کار imaginary، در واقع اون این کار نمیکنه، اون زمان کافی برای درس خوندنش نمیذاره. یا مثال دومش میگه let's face it, if you don't have a college degree, it can't be difficult to find a high-paying job. بیا قبول کن اگر تو مثلا یک مدرک دانشگاهی نداشته باشی میتونه خیلی پیدا کردن یک شغل مثلا که حقوق خوبی داشته باشه برات سخت باشه. پس یعنی داشتن یک مدرک دانشگاهی باز میتونه خیلی بهت کمک کنه. جمله دوم توی first conditional هست، یک شرطی نوع اوله، یک در واقع حقیقت که نه، یک شرط کاملا possible یا ممکنی رو داره صحبت میکنه که if رو با simple present و پارت دوم رو با modal verb can آورده. خب بریم سراغ بعدی. میگه to یا give one the creeps. این یعنی چی؟ میگه to create a feeling of disgust or horror. یعنی چی؟ مثلا میگه که مثلا کسی میگه مثلا میگه مورمورم شد، یا مثلا حالم بد شد، یا مثلا لرزه به تنم میندازه. اشارت که یه چیزی ممکنه خیلی بد باشه، خیلی حال به هم زن باشه، خیلی وحشتناک باشه. مثلا میگه که Ted's friend Matt has 7 earrings in each ear and I love mom tattoo on his arm. یعنی یه عالم گوشواره داره توی گوشش، یعنی 7 گوشواره داره توی گوشاش و در واقع یک تتوی I love mom هم روی بازوش داره. He really gives Nicole the creeps. یعنی این حال نیکول رو به هم میزنه، بدش میاد، چندشش میشه، نمیدونم مثلا مورمورش میشه like that. یا پس gives Nicole the creep، به جای اون وانی که گذاشته شما میتونید یک اسم رو استفاده کنید. مثلا give me the creeps یعنی حال من رو به هم میزنه. gives Nicole بر اساس شرایطتون باید فعل رو تغییر بدید بر اساس تنسی که دارین استفاده میکنید. یا میگه there was a strange man following me around the grocery store. He was giving me the creeps
یعنی داشت منو میلرزون، یعنی منظور بود که یعنی منو میترسون، یعنی این که این دنبال من افتاده، یه غریبه‌ای داشت منو دنبال میکرد از grocery store، به عنوان که حالا مغازه خاروبار فروشی، از اونجا دنبال من افتاده بود. این خیلی منو ترسوند، یه حالتی در واقع، چون ما گفتیم که یه فیلینگ هورر هم میتونه به شما بده، یعنی حالت ترس رو هم بده، یعنی منو ترسوندی، منو در واقع حس بدی داشت به من میداد که این خب مثلا چرا دنبال منه. اصطلاح بعدی یا ایدیوم بعدی که داریم to give back to the drawing board. حالا این در واقع چی هست؟ مثل اینه که من بگم new day, new dollar. new day, new dollar. یعنی چی؟ یعنی روز از نو، روزی از نو. نگاه بکنید، میگه to start a task over because the last try failed to start again from the beginning. یعنی اینکه در واقع شما میخواین از نو شروع بکنید، حالا قبلی شکست خورده، دوباره میخواین در واقع این کار رو انجام بدید. Frank's new business failed, so he had to go back to the drawing board. باید از نو شروع بکنه، باید از اول شروع بکنه، در واقع حالا از ابتدای کاری رو دوباره شروع بکنه. یا میگه the president didn't agree. The president didn't agree with our new ideas for the company, so we had to go back to the drawing board. یعنی drawing board رو اگه نگاه بکنید در واقع یک حالتی که خیلی ملموس میتونه باشه، یعنی ما باید دوباره برگردیم به اون قسمتی که ایده پردازی میکردیم، یعنی drawing board روی قسمتی مثلا حالا مثلا روی تخته می نوشتیم و منظورش اینه، یعنی که ما باید برگردیم از نو. چرا؟ چون مثلا در واقع رئیس ایده های ما رو نپذیرفت و ما مجبوریم از نو فکر بکنیم و از نو این کار رو انجام بدیم. بعدش چی هست؟ go belly up. go belly up یعنی چی؟ to go bankrupt، ورشکست شدن. میگه many people lost their jobs when Enron went belly up. میگه وقتی که حالا اون شرکت در واقع ورشکست شد went belly up، خیلی از افراد شغلشون رو از دست دادن. یا میگه my company lost $3 million last year, we might go belly up. یعنی من حدود 3 میلیون دلار رو کمپانی من از دست داده، احتمال داره در واقع ما ورشکست بشیم. چیزی که در واقع برای بعدی داریم give someone the axe. ببینید axe در معنی واقعیش تبره. شاید مثلا شما بگید خب یعنی پشت به کسی تبر زدن، نه. to fire someone کسی رو اخراج کردنه. to fire someone. میگه Mary used to talk to her friends on the phone all day at work until one day her boss finally gave her the axe. یعنی هر روز عادت داشت و دوستاش توی used to استفاده کرده دیگه. used to در واقع برای زمانی هست که شما بخواید راجع به یک عادت قدیمی صحبت کنید. عادت داشت که همیشه مثلا سر کار با دوستاش تلفنی صحبت کنه تا اینکه یه روز در واقع رئیسش اخراجش کرد. gave her the axe. یا poor Paul. پول بیچاره. He was given the axe 2 days before Christmas. یعنی دقیقاً 2 روز قبل از کریسمس اخراج شد. خب پارت بعدی که داریم lose one's temper. To become very angry. کسی که کنترل خودش رو از دست میده، کسی که خیلی عصبی میشه میتونه از این اصطلاح استفاده کنه. میگه Bob always loses his temper when his kids start talking on telephone during dinner. یعنی همیشه این کنترل خودش رو از دست میده، عصبی میشه وقتی مثلا بچه ها سر شام با تلفن شروع به صحبت کردن میکنن. پس loses his temper. یا میگه when Ted handed in his essay 2 weeks late, his teacher really lost her temper. Handed in his essay یعنی اینکه در واقع اون مقاله یا اون حالا چیزی که اون کاری که باید انجام میداد رو دیر تحویل داد، یعنی اون مقالهش رو دیر تحویل داد، معلمش خیلی خیلی عصبی شد و کنترلش رو از دست داد. Handed in his essay. To make up one's mind. To make up one's mind. اون one میتونه هر در واقع objecti اون وسط بشینه. معنیش چیه؟ To decide. To reach a decision. یعنی در واقع تصمیم گرفتن، به نظر قطعی رسیدن.
میگه Stephanie couldn't make up her mind. نمیتونه تصمیم بگیره make up her mind whether to attend Harvard or Stanford. نمیدونه در واقع برای کدوم یکی از این دوتا اقدام بکنه، کدوم یکی رو شرکت بکنه، یعنی بره مثلا کدوم دانشگاه رو بره، هاروارد یا استنفورد. Finally she chose Stanford. نمیتونست تصمیم بگیره بین هاروارد و استنفورد و در نهایت تصمیم گرفت که بره استنفورد. یا مثال دوم داره میگه Do you want an omelette or fried eggs? املت میخوری یا نیمرو؟ You'll need to make up your mind quickly. باید سریع تصمیم بگیری. Make up your mind. پس میبینید جای اون one در واقع شما هر objectی میتونید بذارید، یک noun باشه یا یک object pronoun. Quickly because the waitress is coming. باید سریع تصمیم بگیری چون در واقع گارسون داره میاد. یا پارت بعدی که داره میگه no point in، یعنی هیچ دلیلی نداره، ارزشی نداره. ببینید هم داره میگه no reason to، هم it's not worth. no reason to یعنی در واقع دلیلی نداره، یا it's not worth یا ارزشی نداره. و دقت کنید که بعدش من یک gerund رو دارم استفاده میکنم بعد از worth. There is no point in worrying about things you can change. میگه دلیلی نداره راجع به چیزهایی که نمیتونی تغییرش بدی نگران باشی یا اصلا ارزشی نداره. یا there is no point going on a picnic if it's going to rain. دلیلی نداره بریم در واقع پیکنیک وقتی داره بارون میاد. پس این هم یک اصطلاح خیلی قشنگ و کاربردی هست که میتونی ازش استفاده کنی. بعدش put up with to endure without complaint. endure یعنی تحمل کردن، یعنی تاب آوردن، یعنی طاقت آوردن. without complaint بدون شکایت. خب یعنی چی؟ For many years Barbara put up with her husband's annoying behavior. یعنی سالها این در واقع رفتار آزاردهنده همسرش رو تحمل کرد. Finally she decided to leave him. و در نهایت تصمیم گرفت که اون رو ترک بکنه. یا میگه I don't know how Len puts up with his mean boss every day. میگه من نمیدونم لین چجوری با این رئیس بدجنسش mean here. mean is the adjective به عنوانی که چجوری با این رئیس بدجنسش در واقع اونو تحمل میکنه، با اون سرکله میزنه، چجوری طاقت میاره هر روز این رو ببینه. مثلا real flop or flop، a failure or a failure. شما هر دوتاش رو میتونید داشته باشین. failure a failure به معنی در واقع یک شکسته. پس یا میتونید بگید real flop یا خود flop رو. میگه the Broadway play closed after just 4 days. It was a real flop. خب so نمایش برادوی بعد از 4 روز بسته شد. این یک شکست کامل بود، یعنی یک شکست قطعی بود. یا میگه the company was in trouble after its new product flopped. یعنی شرکت توی یک دردسر بعد از اون شکست محصولی که داشت. اصطلاح بعدی که داریم save the day. save the day یعنی در واقع بتونید میگه to prevent a disaster or misfortune. شما بتونید در واقع مثلا میگیم به داد کسی رسیدن، یا مثلا با موفقیت یک کار مشکلی رو انجام بده. یا مثلا میگه که the Christmas tree was on fire. درخت کریسمس آتیش گرفته بود but Ted threw water on it and saved the day. و تونست این مسئله رو حلش کنه، تونست در واقع جلوی یک فاجعه رو بگیره. اگه بخواین تحت لفظش معنی بکنید یعنی جلوی یک فاجعه رو بگیره. یا مثلا he forgot to buy champagne
for our New Year party. یعنی فراموش کرده بود شامپاین بخره. But Sonia brought some and really saved the day. یعنی مثلا آورد و در واقع داد ما رسید و مثلا سونیا یه دونه آورده بود و به داد ما رسید. یعنی جلوی فاجعه گرفته شد. حالا به عنوان فاجعه یعنی اتفاق بد، یک اتفاق مثلا یک بدشانسی، یک اتفاق ناراحت کننده تونسته در واقع اون مسئله رو حل و فصلش کنه و تمومش کنه و به داد طرف رسیده. As sharp as a tack. As sharp as a tack. معنیش چی میشه؟ میشه very intelligent. یعنی خیلی باهوشه. میگه جی، خب اصلا معنی تحت لفظش چیه؟ میگه به تیزی در واقع یک میخ، به تیزی یک پونز. ولی خب اصلا کاملا معنی اصطلاحی داره و معنیه که کسی خیلی هوش بالایی داره. Jay scored 100% on his science test. He's as sharp as a tack. یا Anna got a scholarship. یعنی تونسته بورسیه بگیره on to Yale. She's as sharp as a tack. یعنی پس در واقع میخوایم بگیم که اونها خیلی باهوشن. To talk over. To talk over یعنی to discuss. یعنی صحبت کردن، در واقع بحث کردن. Dave and I spent hours talking over the details of the plan. یعنی راجع به در واقع جزئیات برنامه و طرحمون ساعتها با هم صحبت کردیم. یا مثلا میگه before you make any big decisions give me a call and we'll talk things over. اینجا در واقع things رو هم بین talk over آورده. یعنی اگه قبل از اینکه تصمیمات مهم بخوای بگیری به من زنگ بزن و ما بتونیم راجع به مسئله با هم دیسکاس کنیم، صحبت کنیم، مشورت کنیم، بحث کنیم. و اصطلاح آخر که دارین top dollar میشه در واقع the highest end of a price range, a lot of money. به معنی بالاترین قیمته، یعنی مثلا بیشترین قیمته. میگه نیکول paid top dollar for a shirt at Banana Republic. یعنی بالاترین قیمت رو برای یک شرت داد، برای یک پیراهن داد. یا مثلا میگه wait until those jeans go on sale. Why pay top dollar? میگه صبر کن مثلا تخفیف بخوره، صبر کن مثلا به حراجی بخوره. چرا مثلا این همه قیمت باید براش پرداخت بکنیم؟ چرا این همه پول باید براش پرداخت بکنیم؟ خب این اصطلاحاتی بود که در واقع شما توی کانورسیشن یا دایالوگی که شنیدید داشتید. بریم یه نگاه کلی به اونم بکنیم و در واقع میتونیم درس امروز رو ببندیم. خب من برگشتم به مکالمه‌ای که داشتیم بین پیتر و باب. I had to break the news but our sales were down against last month. خب ما گفتیم که break the news بود، در واقع یعنی که من دوست ندارم این خبر رو بهت بدم ولی فروش ما باز هم مثلا برای ماه پیش کم بود و فروش ما کم شده بود. Down again Peter یعنی باز هم کم شد، یعنی دوباره کم بود. Yeah, these days everybody's shopping at our competition. Honest Abby's furniture store. یعنی این روزها همه در واقع از رقیب ما خرید میکنن. But everything in there cost an arm and a leg. یعنی همه چیز اونجا خیلی گرونه. That's true. They do charge top dollar. یعنی اونا در واقع بالاترین قیمت رو برای محصولاتشون میگیرن. And their salespeople are very strange. و فروشنده‌هاش هم خیلی عجیب غریبن. They really give me the creeps. یعنی منو میترسونن، من ازشون بدم میاد، احساس بدی بهم دست میده. Well, they must be doing something right over there. ولی خب حتما دارن یه کاری خوب و درست انجام میدن. Meanwhile, we're about to go belly by. و مثلا در همین حال ما داریم در واقع ورشکست میشیم. I'm sorry to hear that. I thought my new advertising campaign would save the money. Advertising یعنی در واقع تبلیغات. یعنی من فکر میکردم که کمپین تبلیغاتی جدیدم خوب کار بکنه و بتونه در واقع به داد ما برسه و بیاد ما رو از این فاجعه‌ای که هستیم نجات بده. Let's face it. باش روبرو شو. بیا قبول کنیم. Your advertising campaign was a real flop. یعنی اون در واقع ایده تبلیغاتی تو یک شکست بود. Well, then I'll go back to the drawing board. پس من دوباره میرم از نو شروع میکنم. یعنی برمیگردم دوباره فکر میکنم. It's too late for that. You're fired. برای این کار خیلی دیره. تو اخراجی.
What? You're giving me the eggs? یعنی اینکه داری من اخراج میکنی. Yes, I've already found a new manager. یعنی من از قبل یک در واقع رئیس جدید رو پیدا کردم. She's as sharp as a tack. خیلی هم آدم باهوشیه. Can't we even talk this over? یعنی حتی نمیتونیم راجبش صحبت کنیم. After all, I've been working here for 10 years. هرچی نباشه من 10 ساله دارم اینجا کار میکنم. There is no point in arguing. هیچ دلیلی نداره الان با هم دعوا کنیم یا بحث کنیم باب. I've already made up my mind. من از قبل تصمیمم رو گرفتم. Oh well, at least I won't have to put up with your nonsense anymore. میگه خب حداقلش دیگه من مجبور نیستم که با این در واقع ایده های مثلا احمقانه تو، با این حرفای پوچ تو، با این مثلا یاوه‌گویی های تو در واقع این یاوه‌گویی های تو رو تحمل کنم. Goodbye to you and goodbye to this dead end job. خداحافظ تو و خداحافظ این شغلی که به درد نخوره. Please leave before I lose my temper. قبل از اینکه در واقع اعصابم خورد بشه و نتونم خودم رو کنترل بکنم اینجا رو ترک کن. خب این درس 1 بود از کتاب Speak English Like an American. همطور که میبینید در ادامه یک سری در واقع تمرین هایی رو برای شما گذاشته که بتونید حالا اون چیزهایی که آموزش دیدید رو انجام بدید. میتونید در واقع ویدیو رو پاس کنید، برگردید از نو و درس ها رو درسی که امروز داشتیم رو بررسی بکنید و بعد بیاید و تست هاش رو انجام بدید و در انتها میتونید جواب تست ها رو در واقع برای ما بفرستید و ما بتونیم براتون تصحیح بکنیم و بگیم که آیا صحیح بودن یا نه. مرسی که تا اینجا با ما بودین. تا درس بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.